مرحبا بكم في دروس اللغة الكردية. درسنا اليوم عن الأرقام. هيا نبدأ. يك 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 دو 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 سي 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 شوار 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 پنج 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 شش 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 حوت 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 هشت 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 no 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 da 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 ينزع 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 دوازده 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 سنزا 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 چوارده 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 پانزده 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 شازده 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 هفده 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 هجده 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 نوزده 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 بیست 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 و یک بیست و یک بیست و یک بیست و یک بیست و دو بیست و دو بیست و دو بیست و دو بیست و سه بیست و سه بیست و سه بیست و سه بیست و چوار بیست و چوار بیست و چوار
24 25 25 25 25 26 26 26 26 28 28 28 28 28 28 28 28 29 29 29 29 C C C C چل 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 پنجاه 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 شست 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 هفته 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 هشته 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 نود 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 سد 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 دو سد دو سد دو سد دو سد سه صد سه صد سه صد سه صد چوار صد چوار صد چوار صد چوار صد پنج صد پنج صد پنج صد پنج صد هزار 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 دو هزار دو هزار دو هزار دو هزار ده هزار ده هزار ده هزار ده هزار صد هزار صد هزار صد هزار صد هزار میلیون میلیون میلیون
مليون. راجعوا الدرس أكثر من مرة لتحفظوه، وانتظرونا في الدروس القادمة. شكرا للمشاهدة.